خب ما برگردیم به صحبت امروزمون، بحث هفتمون و در مورد اتهاماتی که اسلام و مسلمانان به ایمان مسیح وارد میارن. ما طی تاریخ مسیح اگر برگردیم از همون آغاز ایمان مسیح، وقتی که رسولان شروع کردن اعلام کردن که مسیح که از مردگان برخواسته همون خداوند هستش و نجات دهنده موعودی که کتب عهد عتیق وعده داده، میبینیم که اتهامات خیلی زیادی وارد میشه. اول یهودیان هستن، یهودیانی که مسیح عیسی رو به عنوان مسیح موعود نمیپذیرن، شروع میکنن که رسولان رو و مسیحانی که ایمان آوردن رو به عنوان بدعت اعلام میکنن که شما معلمین کذبه هستی، شما شاخه اشتباه و دروغین یهودیت هستی. بعد از اینکه امتها وارد میشن و ایمان مسیح به امپراتوری روم انتقال پیدا میکنه، میبینیم که توی امپراتوری روم هم خیلی از متفکرین رومی و فلاسفه شروع میکنن ایمان مسیح رو زیر سوال بردن. خیلی آثار الان باقی مانده این هست از نویسندگان رومی که ایمان مسیح رو زیر سوال بردن، مسخره میکنن و با دیدگاه خیلی بدی به اونها نگاه میکنن. یکی از اتهاماتی که به ایمان مسیح در اون زمان وارد میشد این بود که مسیحیان هر هفته با هم جمع میشن و به فجور دست میزنن و جسد نوزاد رو با هم میخورن، عرضم به خدمتون خوناشامی میکنن و به مسائل جنسی ناشایستی با هم دست میزنن. اینا همه برخواسته از اون عشای ربانی بود که مسیحیان با هم در خفا با هم بودن، جمع میشدن و شراب رو به عنوان خون مسیح و نان رو به عنوان بدن مسیح و کلام خود میگه به بوسه مقدسانه همدیگر رو تحیت بگویید. اینا رو همه رو اتهامات وارد کرده بودن که ایمان مسیح ایمان خیلی کثیفی هست، ایمان گناه‌آلودی هست و میبینیم به همین صورت اتهامات در قسمت‌های مختلف وجود داشت. عکس العمل کلیسا در برابر این اتهامات این بود که شروع کردن دفاع کردن از ایمان مسیح، ساکت ننشستن، چون از این اتهامات استفاده میکردن تا اونها رو محاکمه بکنن. خیلی ها به خاطر این اتهامات ناروا که بهشون وارد میشد محاکمه میشدن، بعضی هاشون کشته میشدن. حالا ایمانداران عیسی مسیح ایستادن و گفتن که نه، این چیزی که ما دارید میگید این درست نیست، چرا ما باید به عنوان چیزی که حقیقت نداره به ما دارید متصل میکنید، به خاطر اون حرف کذب دارید ما رو محاکمه میکنید؟ که الانم توی ایران این اتفاق افتاده، به ما میگن که اگر اسلام رو ترک کنید به مسیحیت بیاید شما مرتد هستید، خدا رد کردی، اصلا به شرک باور دارید، مسائلی که تو ایمان مسیح بهش باور میکنید چیزی نیستش که یک تا پرست بهش معتقد هستش. الان ما به عنوان ایمانداران به عیسی مسیح فکر میکنم جا پای پدران کلیسا باید بگذاریم به یک نوعی و از ایمان مسیح خودمون دفاع بکنیم و این به نظر من از موضع ضعف و پست برخورد کردن نیست. این همونطور که اول صحبت شما به یک مسئله اشاره کردی، هر چقدر که این مسائل ایمان مسیح زیر ذره بین میره و سوال براش مطرح میشه، ما باکی ازش نداریم، بلکه فرصتی رو اولا برای خودمون ایجاد میکنه که بدونیم به چه چیزی ایمان داریم، دوما یک فرصتی برای دنیا که بتونیم اون چیزی رو که بهش باور داریم و چراش رو به دنیا اعلام بکنیم. و فکر میکنم امروز یک فرصت خوبی هست که در مورد این مسئله صحبت کنیم. یک کتاب زیبایی هم هستش که امروز میتونیم معرفی بکنیم عزیزان. کتابی هست به اسم پاسخ به اتهام. این کتاب نمیدونم دقیقاً چه سالی ترجمه شده، ولی حدوداً 10 سالی هستش که ما اینو داریم. عبدالسلیم و نورمن گایسلر نوشتن این رو. بله، و کتاب بسیار خوبیه. تمام تقریباً میشه گفت تمام اتهاماتی که نسبت به مسیح و مسیحیت زدن به نوعی پاسخ داده شده. ویدیوهاش هم عزیزان میتونن پخش کنن در حینی که صحبت میکنیم. خدمتتون عرض شود که صحبتایی که در ارتباط با ایمان به مسیح و مسیحیت هست حرف زیاده، همیشه به مسیحیت حمله شده، ولی آیا درست هست یا غلط هست برای هر شخص باید خیلی اهمیت داشته باشه. من خودم قبل از اینکه با عیسی مسیح روبرو بشم، با مسیحیت به طور خاص روبرو بشم، این موضوع برای من همیشه بود و کتابایی رو از مسیحی‌ها می‌گرفتم، جزواتی رو ازشون می‌گرفتم و می آمدم خونه، اینا رو با دقت مطالعه می کردم و علامت می زدم، می نوشتم این کتاب در این پاراگراف در این منطقه این حرف رو زده و این حرف برخلاف ایمان یکتاپرستی ما مثلا درسته. یا برخلاف مثلا اون اعتقاد و ایمان که من دارم هستش. اینی که از این چیزا زیاد بود، گفتم خدمتتون که کتاب‌های بسیاری هم من سعی می کردم پیرامون این مسئله پیدا کنم که بتونم توی جمع‌های مسیحی و حالا مسلمونی که جمع میشم بتونم دفاع کرده باشم و مسیحیت رو به قول معروف بکوبم.
ولی خوشبختانه این چالش باعث شد که چشم من باز بشه به حقیقت کلام خدا. و برادرمون توی شعری که سرودن این واقعیت رو خیلی قشنگ باز کردن. کلام خدا اشاره میکنه که شما تا روح القدس نداشته باشید خیلی از حقایق این کتاب رو نمیتونین درک کنین. حالا مشکل دوتا میشه، حالا بیایم روح القدس از کجا ما پیدا کنیم تا بخوایم این کتاب رو درکش کنیم. برای ما هم خیلی چیزا سخت هستش، ولی به این اعتقاد داریم، به این ایمان داریم که اگر شخصی حقجو هست، دنبال خدای خودش هست که او رو پیدا بکنه، من شخصا این اعتماد دارم، اعتقاد دارم که خداوند خودش رو بهش نشون میده. اگر شخصی هستی که دنبال این هستی که فقط عیب و ایراد بگیری، که فقط بگی که آره این عیب، این ایراد، این مشکل، این نباید باشه، به این دلیل، به این دلیل، حقیقت رو نمیتونی ببینی، چشمت رو بسته خواهد بود. ولی اگر میخوای حقیقتاً چشمت باز بشه، به عبارتی ما مسیحا میگیم حقجو، حقجو باشی، مطمئنم که خداوند خودش رو بهت نشون میده. من قبل از اینکه 100% به عیسی مسیح ایمان بیارم، حدود 2 سال روی مسیحیت مطالعه میکردم، نه مطالعه این که ایمان بهش بیارم، مطالعه میکردم که ایراد بگیرم، ضعفاشون رو پیدا کنم، مشکلاتشون رو بگم، به رخشون بکشم. ولی خدا رو شکر نه تنها من، امثال من پرند به کسانی که به عیسی مسیح ایمان آورده. من یادمه یک کتابی بودش چاپ شده بود به اسم سنگ را که غلطان، نمیدونم اصلا این کتاب باش روبرو شده بودی در ایران یا نه. میگفتن نویسنده این کتاب کسی بودش که فیلسوف بزرگی هم بود، یه آدم عادی مثل منم نبود، و ایشون خیلی محقق بود، خیلی تحقیق میکرد، و برای اینکه ثابت کنه عیسی مسیح از قبل قیام نکرده، رفت حسابی تحقیق کرد، و هرچی جلوتر میرفت با این که با این روبرو میشد که عیسی مسیح واقعا قیام کرده. و در آخر چیزی که تونست درک بکنه، ایمان آورد به عیسی مسیح و کتابی نوشت که هستن از این افراد. خیلی همین دارن میگن. شروبلی که از خبرنگارهای معروفی هستش که هدفشون بود که ثابت بکنم که مسیحیت نادرسته، بعد از این که تحقیقات میکنه ایمان میاره که مسیح خدای حقیقی، و الان کتابای زیادی و ویدیوهای خیلی زیادی داره. این کتاب رو شما میتونید توی وبلاگ ما پیدا بکنید، نسخه الکترونیکیش رو حتما تشویق میکنم این رو دانلود بکنید، توی کامپیوتر شخصی خودتون ذخیره کنید، مطالعه بکنید. ما میتونم به جرات بگم که خیلی از سوالات و ابهامات شما رو رفع خواهد کرد.